بچه‌ها درود دوباره به همگی. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. امروز اومدیم با آنباکسینگ و بررسی یکی از کیبوردهای پورتابل و جمع و جور بازار. خب میدونید ما وقتی در مورد تبلت های اندرویدی یا حتی آیپد ها و دسته ای از گوشی های هوشمند صحبت میکنیم، یکی از مهمترین اکسسوری ها یا لوازم همراه میتونه کیبورد های جمع و جور و پورتابل باشه که فضای زیادی از حالا کیف شما یا جایی که دارید میرید و به خودش اختصاص نده. برای همین امروز یکی از کیبورد های بازار که میگم یکی از بهتریناست رو فراهم کردم، پرو 2 مدل کریستال شل که یک کیبورد تاشو محسوب میشه و این مدلی که ما میخوایم آنباکس کنیم در واقع بدنه شفاف داره با کلیدای مشکی، ولی فکر کنم یه مدل توی بازار هم پیدا بشه که بدنه شفاف داشته باشه با کلیدهای چند رنگ. این میتونم بگم یکی از مدل‌های خوب بازاره که قیمت نسبتا مناسبی با کیفیت مناسب رو به شما ارائه میده و یه تشکری هم کنیم از اسپانسر این ویدیو که این کیبورد رو برای ما فراهم کردن، دیجی مارکت کلاسیک، که آدرس اینستاشون رو براتون میذارم. اگه خواستین محصولی قیمت بگیرید یا خریداری کنید حتما به پیجشون سر بزنید و خب ارسال هم دارن. خیلی خب برسیم به خود کیبورد. اول در مورد جعبش مقداری صحبت کنیم. اینجا نوشته مدل پرو 2 کریستال شل که کیبورد وایرلس بی سیم هستش، 65 کی هستش و تاشو که نوشته حالت فولدینگ. یکی از خوبی‌هایی که این محصول داره به عنوان یه جنس واقعا با کیفیت اینه که شما با انواع اقسام دستگاه میتونید این کیبورد رو سازگار کنید، مثلا لپتاپ های ویندوزی و حتی مکبوک ها، گوشی های آیفون و گوشی های اندرویدی و تبلت های اندرویدی و آیپد ها. یعنی شما اگه انواع اقسام دستگاه رو داشته باشید از این کیبورد میتونید استفاده کنید و مشکل خاصی نداره. من حتی توی سری از بررسی ها خونده بودم که با کرومبوک هم به راحتی میتونید از این کیبورد استفاده کنید. خب در مورد مشخصاتش صحبت کنیم. خب این مدلی که من الان توی استودیو دارم لایه‌ات عربیک داره، یعنی از کیبوردهای عربی استفاده میکنه و خب ای کاش فارسی بود، ولی فکر کنم مدل‌های فارسی هم توی بازار باشه. ولی مدلی که ما اینجا داریم حالا متاسفانه عربیه، ولی خب ایراد خاصی توی استفاده کاربرا آنچنان ایجاد نمیکنه. و یه ویژگی خیلی جالبی که این کیبورد داره اینه که قسمت پشتی یا کاورش به اصطلاح لدره یا چرمه، باعث میشه که استحکاک کیبورد وقتی میخواید مثلا روی کلیدا فشار بدید اگه یه مقدار اینجوری حالت سر داشت اون حالت رو نداشته باشه توی کیبوردهای تاشوی دیگه و خیلی جذابه. با یو اس بی تایپ سی هم شارژ میشه که بدیهیه، یه چیز کاملا مشخصه. نوشته شده که ظرفیت باتریش 80 میلی آمپر ساعته که برای یک کیبورد تاشو برای استفاده طولانی مدت واقعا مناسبه. بریم سراغ آنباکسش. خب ما جعبش رو باز میکنیم. البته خب قبلا یه دفعه این کیبورد باز شده و خب تستم شده که عملکرد درستی داشته باشه. خب جعبش رو میذاریم کنار. ما این باکس سفید رو داریم که اینجا ما خود کیبورد رو داریم که در نگاه اول هیچ شباهتی به کیبورد نداره، ولی خب واقعا شکل قشنگی داره. این جعبه سفیدی که اینجا میبینید کابل یو اس بی تایپ سی به یو اس بی تایپ A هستش و ببینم آیا درسته تایپ سی به تایپ سی یا تایپ سی به تایپ A. حالا اگه این در بیاد خب بله درسته. اینجا ما تایپ A رو داریم به تایپ C برای شارژ کردن خود کیبورد. البته از کابل شارژ خود گوشیتون هم میتونید برای شارژ کردن کیبورد استفاده کنید. خب ما اینا میذاریم کنار. برسیم به خود کیبورد که داخل یک بسته پلاستیکی قرار گرفته و ما کیبورد رو در میاریم. خب همونطور که توی جعبم نوشته بود قسمت پشتیش واقعا از جنس چرمه و وقتی دستتون میگیرید کاملا مشخصه که با یک کیبورد با کیفیت طرف هستید. و اینجا هم اگه نگاه کنید ما 4 تا مگنت داریم که باعث میشه وقتی شما میخواید کیبورد رو باز و بسته کنید به این حالت کیبورد به صورت مگنتی باز و بسته شه به صورت خیلی شیک و باحال. خب کیبورد رو باز میکنیم.
اول بهتون بگم با توجه به اندازه‌ای که داره، درسته حالا کیبورد تاشو و پورتابلی محسوب میشه، ولی شما اصلا احساس نمی‌کنید که با یک کیبورد کوچیک طرف هستید و قشنگ به شما قدرت تایپ با سرعت بالا رو حتی میده که بسیارم جذابه. اگه به کلیداش نگاه کنیم، خب مشخص لایات عربیک داره از همین الان که میتونیم متوجهش بشیم و خب اگه بخواید مثلا این کیبورد رو با دستگاه مختلف پی کنید، باید از کلید فانکشن و مثلا Q W و E استفاده کنید. اگه فانکشن رو بزنید، گزینه Q رو بزنید، با iOS و آیپد OS و کامپیوترهای مک سازگار میشه. اگه فانکشن و W رو بزنید، دیوایس های اندرویدی مثل تبلت ها و گوشی های اندرویدی پی میشه. فانکشن و ای رو بزنید، با لپتاپ های ویندوزی، کامپیوتر و هر دیوایس ویندوزی که دارید پی میشه. گزینه آن و آفش هم این قسمته که ما یه سویچ کوچیک داریم، حالا نمیدونم توی تصویر مشخص باشه یا نه، یه سویچ اینجا داریم که وقتی به سمت پایین میزنیم کیبورد روشن میشه. اینجا نگاه کنید لامپ پاور هم، قسمت پاور هم روشن شد. به عنوان یک کیبورد باریک یه نکته رو بهتون بگم، واقعا عمق کلیدا عالیه. یعنی من خودم کیبورد باریک دارم که برای آیپد استفاده میکنم، این در واقع ضخامت رو نداره و واقعا حس تایپ خوبی داره و خب طراحی شفافش هم دارید میبینید. نمیدونم از اینجا مشخص دوربین به درستی نشون میده، ما قشنگ طراحی شفاف و این قسمت ها داریم، این قسمت ها داریم و قشنگ کابل تایپ سی هم که درگاه تایپ سی هم که ما اینجا داریم برای شارژ کردن مشخصه و واقعا طراحی قشنگی داره. من خودم به شخصه طراحیشو میپسندم. یه نقطه ضعفی که حالا این کیبوردهای به این صورت تاشو دارن اینه که کلید اسپیسشون یک پارچه نیست. یعنی نگاه کنید به خاطر طراحی تاشو ما 2 تا اسپیس داریم که من خودم شخصا اینو دوست ندارم، ای کاش یه دونه اسپیس داشتیم، ولی خب 2 تا اسپیس رو به ما میده. ممکنه برای بعضی از بچه‌ها کاربردی باشه، ولی من به شخصه خودم این طراحی کلید اسپیس رو دوست ندارم. انواع اقسام در واقع کلیدها رو برای سیستم عامل‌ها داریم، مثل کامند و در واقع کنترل، برای ویندوز شیفت و در واقع کلید ویندوز و اینا رو داریم که شما میتونید با توجه به دیوایسی که دارید ازش استفاده کنید. بچه یه نکته فقط تا یادم نرفته بهتون بگم در مورد این کیبورد، کلیدهای فانکشن که از در واقع F1 و F12 شروع میشن با کلیدهای اعداد یکی هن. اگه کلیدهای در واقع فانکشنمون جدا بود خب خیلی بهتر بود، ولی به خاطر طراحی پورتابل و جمع و جورش کلیدهای فانکشن با کلیدهای اعداد یکی هستن، ولی خب برای پورتابل بودن بسیار کیبورد خوبیه. الان من یه تستی هم ازش بگیرم، نگاه کنید کیبورد خیلی کم سر میخوره به خاطر قسمت چرمی پشتشه. نمیدونم توی تصویر معلوم هست یا نه. اگه شما به سمت نور بگیرید، ما یه سری نوشته اینجا داریم که لوگو رو زده پرودو، مدل PDETK03، باتری 80 میلی آمپر ساعت، ساخته شده چین هم هست که برای کیبوردهای توی بازار ما کاملا طبیعیه. یه مدل هم گفتم داره که کلیداش چند رنگی هن، به این صورت مشکی نیستن، ولی خب به نظر من این طراحی واقعا شیک تره و واقعا هم کیفیت بالایی داره. حتما توصیهش میکنم اگه میخواید یک کیبورد با طول عمر بالا، با پورتاب بودن بالا، قابلیت جابجایی بالا داشته باشید، یکی از جذابترین کیبوردهاییه که میتونید تهیه کنید با قیمت واقعا مناسب و میتونید بگردید و این کیبورد رو پیدا کنید و یا از پیج دیجی مارکت کلاسیک تهیه کنید که این کیبورد رو دارن و میتونن براتون ارسال کنن. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. نظرتون در مورد این کیبورد بگید توی کامنت ها. اگه سوالی داشتید در مورد این کیبورد که من توی ویدیو بهش اشاره نکردم بنویسید، حتما جواب میدم و من شما عزیزان تا ویدیو بعدی به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار همگی شما.